بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض سلام خدمت دانش آموزای نهم، امروز با حل نمونه سوال خرداد 97 استان کرمانشاه در خدمت شما هستیم. خب سوال اول در مورد صحیح یا غلط بودن. الف، عبارت سه عدد اول بین 1 تا 10 یک مجموعه را مشخص می‌کند. ببین یک مجموعه بودن یه سری ویژگی‌ها داشت. یکی از مهم‌ترین ویژگی‌هاش اینه که سلیقه‌ای نباشه و منحصر به فرد باشه. خب 1 تا 10 چند تا عدد اول داره؟ میگیم 2 3 5 7 4 تا داره، درسته؟ ممکنه من بیام بگم 2 3 و 5، شما بیاید بگید 3 و 5 و 7، درسته؟ پس برای یک جمله ما 2 تا مجموعه دانستی بنویسیم. پس این مجموعه نیست. یعنی چیه؟ غلطه. چرا؟ چون مجموعه ها باید منحصر به فرد باشن، یعنی یه چیز تکراری نباشه، یه چیزی که بتونیم دوباره یه بحثی ازش بکنیم نباشه. قسمت ب، یه جمله 5x به توان 8 با 5x 2 به توان 4 متشابه است. چه یک جمله‌ای با هم متشابهه؟ میگیم زمانی دو تا یک جمله‌ای با هم متشابهه که حرف و توانشان با هم متشابه باشه. ببین 5 به توان 4 میشه چقدر؟ میشه 625. x 2 به توان 4 میشه x 8. دقت کن، حرف توان اینا با هم چیه؟ برابره. چون با هم برابرن پس ما میتونیم بگیم چیه؟ متشابهه، یعنی درسته، صحیحه. قسمت جیم، عبارت 4a به روی رادیکال a یک عبارت گویا است. گویا بودن زمانی رخ میده که رادیکال در مخرج یک کسر وجود نداشته باشه. اما اینجا دقت کن، رادیکال تو مخرج کسره. چون رادیکال تو مخرج کسره پس گویا نیست، یعنی غلطه. و قسمت دال، اگر مسافت قاعده و ارتفاع هرم این دو برابر شود حجم آن 4 برابر میشود. ببین ما برای به دست آوردن حجم هرم خب میگیم 1/3 SH، یعنی مساحت قاعده و ارتفاع باید در هم ضرب بشن. حالا اگر هر کدام دو برابر شده باشه، ما وقتی اینا رو در هم ضرب کنیم در کل حجم چند برابر میشه؟ 4 برابر. پس چیه؟ درسته. خب این از سوال اول. بریم برای سوال دوم. خب بریم برای سوال دوم. الف، نماد علمی عدد داده شده به صورت جای خالی است. خب ببین، ما گفتیم نماد علمی دو مدله، یا عدد خیلی بزرگ یا عدد اعشاری و کوچیک هست، و گفتیم شرط نماد علمی اینه که یک رقم صحیح داشته باشه. خب پس این ممیز باید بیاد تا جلوی یک، درسته؟ که بشه 1.6، باید حتما یک رقم صحیح داشته باشه. 1.6 ضرب 10 به توان. ببین ممیز چند عدد حرکت کرده؟ 1 2 3 4، ضرب 10 به توان منفی 4. اگر عدد اعشاری کوچیک باشه، یا به بیان دیگه هر موقع ممیز به سمت راست حرکت کنه توان منفی خواهد بود. درست شد؟ خب قسمت ب، به استدلالی که موضوع مورد نظر را به درستی نتیجه دهد جای خالی میگویند. تو صورت سوال نوشته حکم یا اثبات، میگیم چیه؟ اثباته، درست شد؟ قسمت جیم، خط موازی با محور طولها. محور طولها یعنی چیه؟ یعنی محور ایکس ها، درسته؟ به صورت جای خالی هست. تو نمونه سوال قبلم گفتم براتون اسم هر محوری بیاد و از شما خط موازی بخواد، ما دیگری رو در نظر میگیریم. یعنی وقتی میگه با محور طولها یا با محور ایکس ها، ما باید ایگرگ رو در نظر بگیریم. یعنی ایگرگ مساویه آ. قسمت دار، از دوران ربع دایره حول شعاع آن. ببین ربع دایره یعنی 1/4 دایره، حول شعاع آن جای خالی تشکیل شود. شما این اگه حول شعاع دوران بدی، خب این اگه حول این شعاع ما بیایم دوران بدیم، خب به چه خواهیم رسید؟ به یک نیم کره، درسته؟ این دوران داده میشه دیگه، میشه نیم کره. بازم دارم تاکید میکنم، تو نمونه سوال قبلم گفتم حتما اصول دوران خوب مطالعه کن که مستطیل رو دوران بدی میشه استوانه،
دایره رو دوران بدی میشه کره، ربع دایره میشه نیم کره. اینا رو خیلی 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 خوب به خاطر بسپار. بریم برای سوال بعدی. خب بریم برای سوال بعدی. قسمت الف میگه حاصل عبارت x y رو به توان منفی 11 ضرب در y x رو به توان 11 چند است؟ دقت کن تو ضرب عبارت های تواندار یا باید پایه ها برابر باشه یا توان ها. اینجا هیچ کدام برابر نیست، درسته؟ خب ما بیاییم چه بکنیم؟ ما اینجا میگیم اینی که توان منفی داره، میگیم توان منفی باعث میشه که کسر معکوس بشه، یعنی توان منفی باعث میشه که ایکس ایگرگوم تبدیل بشه به چه؟ به ایگرگ ایکسوم به توان مثبت 11 ضرب داره. حالا اینجا ایگرگ ایکسوم به توان 11. خب جواب به چه صورت خواهد بود؟ ببین پایه ها برابرن، درسته؟ خب یکی از پایه ها رو می نویسیم، توان ها رو با هم جمع می بندیم، 11 و 11 میشه 22، درست شد؟ یا حتی می تونستیم اینجا هم ایگرگ ایکس رو برعکس کنیم، بگیم ایکس به روی ایگرگ به توان منفی 11 که بعد دوباره با هم برابر می شدن، یه ایکس ایگرگ رو می نوشتیم به توان منفی 22. بس دیگه داره گزینه های سوال بشه صورت باشه. خب قسمت ب میگه اگر آ به علاوه بی منفی و ضربشان مثبت باشد آنگاه. ببین دو تا عدده که جمعشان منفی میشه، درسته؟ و ضربشان مثبت، یعنی قطعا هر دو چه بودن؟ منفی بودن دیگه. ما میدونیم دو تا عدد منفی رو با هم جمع ببندیم حتما منفی میشه، و اگر دو عدد منفی رو در هم ضرب کنیم حتما مثبت میشه، منفی در منفی مثبت. پس میگیم هر دو منفیه. یعنی چه؟ یعنی آ کوچیک‌تر از صفر و بی هم کوچیک‌تر از صفر، هر دو منفی هم. قسمت جیم برای خط ایگر مساوی آیکس به علاوه بی، اگر آ مثبت و بی منفی باشد آنگاه نمودار به چه صورتیه؟ ببین آ بیانگر شیب هست و بی به معنای عرض از مبدأ. خب داره میگه آ مثبته، یعنی شیب مثبته، یعنی خط صعودیه، از چپ به راست در حال افزایش و بالا رفتنه. از طرفی داره میگه عرض از مبدأ منفیه. عرض از مبدأ ما میدونیم سه حالت داره دیگه، یا مثبته که بالای مبدأ، یا منفیه که پایین مبدأ، یا صفر که از مبدأ عبور میکنه. پس ما اینجا چه داریم؟ شیب مثبت، عرض از مبدأ منفی. یعنی اگر بخوایم خطش رو بکشیم، یک خط صعودیه، یعنی از چپ به راست در حال افزایش که زیر مبدأ قرار داره، یعنی به این حالت الان از چپ به راست در حال افزایش، شیبش مثبته، خط زیر مبدأه، چون زیر مبدأه میگیم از اساس مبدأش چیه؟ منفیه. قسمت دال کدام گزینه مساوی عبارت x به روی y نیست؟ همیشه دقت کن سوالاتی که از شما نیست خواسته دور نیست خط بکش که حواست جمع باشه. خب یه گزینه ها رو بررسی کنیم. سه بی ایکس به روی سه بی ایگره. خب سه بی هم تو صورت وجود داره هم تو مخرج، با هم میره، چه میمانه؟ ایکس ایگره هم هست، ما دنبال نیستیم. سه ایکس به روی سه ایگره، دوباره سه ها با هم میره، میشه ایکس ایگره هم برابره. اینجا آسه با آسه میره، دوباره ایکس ایگره هم برابر شد. اما اینجا دقت کن، ما که نمیتونیم بیایم توان صورت و توان مخرج رو هم ساده کنیم. نهایتا ما بخوایم اینو ساده کنیم، میگیم میشه x y به توان کلی 3. یعنی توان قابلیت خط خوردن نداره، به این صورت توان 3 داره، مخرج توان 3 داره، ما هم میزنیمش. نهایتا ما میتونیم به صورت توان کلی بنویسیم که الان این عبارت با x y برابر نیست، یعنی جواب گزینه آخر میشه. خب بریم برای سوال شماره 4. تعداد حالت های ممکن برای پرتاب یک تاس و یک سکه چند تا است؟ ببین داره میگه یک تاس و یک سکه، حالت های ممکن، تعداد کل حالت های ممکن به معنای چیه؟ به معنای همون فضای نمونه یا NS هست. داره میگه یک تاس و یک سکه. یک تاس خودش چند حالت داره؟ 6 حالت. یک سکه چند حالت داره؟ 2 حالت دیگه، یا پشت یا رو. و دقت کن در ریاضی همیشه و به معنای ضربه، یعنی ما میگیم یک تاس و یک سکه، یعنی یک تاس رو بنویس، یک سکه هم بنویس، بینشان ضرب بذار.
در کل میشه 12 حالت. خب قسمت 5، سوال 5، با توجه به شکل مجموعه ها به موارد خواسته شده پاسخ دهید. یه شکل بهتون داده، گفته الف ان اشتراک آ اجتماعی. دقت کن داره به شما میگه چه ان. تو نمونه سوال قبل من باز تاکید کردم ان به معنای تعداده، یه نگفته تو بیا آ اجتماعی و کامل بنویس. داره میگه آ و ب روی هم رفته چند عضو داره. خب بیاییم تمام اعضای آ و ب بشمانیم. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 عضو داره. پس ان آ اجتماعی میشه 7. آکولات هم نمیخواد. زمانی که ان به شما میدن جواب فقط عدد، احتیاج به نوشتن آکولات نداره. قسمت ب داره میگه آ اشتراک به ان داره؟ نه. پس باید عضوهاشو بنویسیم. خب آ و ب چه عضو مشترکی داره؟ یعنی چه عضوی هم داخل آ هست هم داخل بی؟ بله، ب کوچیک. پس میگیم آ اشتراک به میشه مجموعه ب. قسمت جیم گفته بی منهای آ اشتراک به. تفاضل به چه معنا بود؟ تفاضل وقتی ما خواستیم بنویسیم میگفتیم عضوهای مجموعه اول را مینویسم به شرطی که داخل مجموعه دوم نباشد. خب پس عضوهای بیو مینویسیم به شرطی که تو آ اشتراک به نباشه. آ اشتراک بیو اینجا نوشتم. خب عضوهای مجموعه بی، اولیش بی کوچیکه. آیا بی کوچیک داخل آ اشتراک به هست یا نیست؟ هست. پس نوشته نمیشه. بعدی چهاره. آیا چهار داخل آ اشتراک بی هست؟ نه، چون که نیست مینویسیمش. بعدی هشته. آیا هشت داخل آ اشتراک بی هست؟ نه، پس اینم مینویسیم. درست شد؟ پس دقت کن، خیلی حواستو جمع کن. نکته این سوال بیشتر قسمت الف که بچه‌ها اشتباه میکنن. هر زمان ان داشت یعنی فقط تعدادش، دیگه احتیاج به آکولات یا عضو نویسی نداره. خب بریم سراغ سوال شماره 6. میگه مجموع مقابل را به صورت نمادین بنویسید یا نماد ریاضیش رو بنویسید. داره میگه از منفی 3 تا 1. خب به چه صورت بنویسیمش؟ میگیم یا آکولات x های عضو R به طوری که x الان بین چند و چنده؟ میگیم بین منفی 3 و 1 هست. درسته؟ فقط دقت کن هر کدام توپر باشه مساوی داره. آیا منفی 3 توپره؟ نه، پس مساوی نداره. آیا 1 توپره؟ بله، پس زیر 1 یه مساوی میذاره. خب قسمت ب، حاصل وارتیزی را بدون استفاده از قدر مطلق بنویسید. ما گفتیم برای قدر مطلق ها شما باید دقت کنید. قدر مطلق دو حالته، یا داخلش مثبت میشه یا داخلش منفی. اگر مثبت شد قدر مطلق رو بردار بدون تغییر بنویسش، اگر منفی شد قدر مطلق رو بردار و در یه منفی ضربش کن. خب رادیکال با یعنی چقدر؟ یعنی یک و خورده ای. حالا ببین یک بزرگتره یا یک و خورده ای؟ بله یک و خورده ای. اونی که بزرگتره علامتش چیه؟ منفی. پس داخل قدر مطلق منفیه. همیشه ما با علامت بزرگه کار داریم. یه یک داشتیم، یه یک و خورده ای، علامت یک و خورده ای منفی بود، پس داخل منفی میشه. حالا که داخل منفی شده قدر مطلق رو پاک میکنیم، در یه منفی ضربش میکنیم، میشه منفی یک منهای رادیکال دو. چه میشه؟ میشه منفی یک ضرب شد دیگه، منفی در منفی مثبت رادیکال دو. حالا بعضی از معلم ها میگن حتما مثبت رو اول بنویس. اگر معلمت همچین گیری میده شما هم خب اول رادیکال دو رو بنویس که مثبت بعد منفی یک. درست شد؟ خب بریم برای قسمت جی. حاصل وارتیزی رو انجام بدید. بحث اولویت هاست. دقت کن اول چه میبینی؟ اول یه عدد مخلوط میبینی. خب چه دو سالش کنیم؟ میگیم در پایینی زرد با بالایی جمع 3, 3 تا 9 تا برابر 1 میشه 10/3 تقسیم بره. خب داخل پرانتز چه داریم؟ جمع و تفریقه. یه مخرج 1 بهش بدیم، از چند مخرج مشترک بگیریم؟ از 9. حالا که از 9 داریم مخرج مشترک میگیریم، این مخرج چه تغییر کرده؟ ضرب در 9 شده. چون مخرج ضرب در 9 شده صورت هم ضرب در 9 میشه، پس میشه منفی 9/2. مخرجش تغییر نکرده، پس صورتش هم تغییری نداره، منهاییه. پس چه میشه؟ میشه 10/3 تقسیم بره. منفی 9 منهایی 1 منفی 10 9. خب تقسیم عبارت های گویا به چه صورتیه؟
برای تقسیم عبارت‌های گویا ما همیشه کسر اول رو بدون تعمیر می‌نویسیم، ضربش می‌کنیم در معکوس کسر دوم. دقت کن شما در زمان معکوس کردن علامت تغییر نمی‌کنه، فقط جهت صورت مخرج عوض میشه. پس میشه ضرب در منفی 9 دهم. خب راه ساده کردن چه داریم اینجا؟ میگیم 10 صورت با 10 مخرج میره میشه 1، 3 مخرج میشه 1، اینم میشه چند؟ 3. حالا ضرب کن، 1 ضرب در منفی 3 منفی 3، 1 ضرب در 1 1 در کل میشه منفی 3. اینم از این. خب بریم برای سراغ سوال 7. میگه در شکل مقابل ABCD متوازی الاضلاع است، MMPQ وسط اضلاع متوازی الاضلاع است، ثابت کنید که MN با PQ برابره. خب ما میدونیم تو مسائل هندسه و اثبات کنید ها به فرق و حکم احتیاج داریم. فرق داده مسئله است. مسئله به ما چه داده؟ مسئله به ما گفته ABCD یک متوازی الاضلاع، پس فرض میشه اینکه ABCD متوازی الاضلاع. خب حکم چیه؟ حکم چیزی هست که شما میخوای ثابتش کنی. شما میخوای ثابت کنی که MN با PQ برابره. پس میگیم حکم اینه که MN مساوی باشه با PQ. خب بریم برای اثبات. اثبات. ببین ما وقتی میگیم P و N وسط اضلاع، ما میدونیم AB با DC برابره. پس اگر اینا رو نصف هم کنیم، نصفه هاشون هم با هم برابر میشه. یعنی BP با DN برابر میشه. درسته؟ و به همین صورت ما وقتی میگیم AD با BC برابره، پس نصفه هاشون هم با هم برابرن. یعنی MD با BQ. BQ. خب از طرفی ما میدونیم که تو هر متوازی الاضلاع زاویه های روبرو با هم برابرن. یعنی زاویه B با زاویه D برابره، زاویه R با زاویه C. پس اینجا که گفته زاویه D با چه برابر میشه؟ با زاویه B. پس نتیجه میگیریم که مثلث BPQ و MDN بنا به حالت دو ضلع و زاویه بین، دو ضلع و زاویه بین هم نهشتن. و ما میدونیم وقتی دو تا مثلث هم نهشت باشن، اجزای نظیرشان با هم برابر میشه، یعنی MN و PQ. پس در نتیجه MN با PQ برابره که حکم اثبات میشه. خب سوال 8. حاصل عبارت زیر را به دست آورید. جمع و تفریق رادیکالیه. ما میدونیم برای جمع و تفریق رادیکالی اول باید زیر هر رادیکال رو به ساده ترین نحو ممکن بنویسیم. رادیکال اول زیرش فقط 2. آیا 2 رو میتونیم خورد کنیم؟ نه. پس همین خودش نوشته میشه. پس 5 رادیکال 2 با فرجه 3 خودش به علاوه 3 تا رادیکال با فرجه 3. خب 54. به جایی که بگم 54، بگم چند ضرب در چند که یکیش با فرجه 3 جذب داشته باشه. یکی میگه آقا بنویس 96 تا. بله 96 تا چه 54 تا. اما هیچ کدامشان با فرجه 3 جذب ندارن. خب پس بنویسیم چه؟ میگیم به جای 54 میگیم 2 ضرب در 27. خب کدام جذب داره با فرجه 3؟ 27. 27 جذبش با فرجه 3 میشه چند؟ میشه 3. خب این 3 که میاد بیرون در ضریب رادیکال، یعنی در این ضریبی که اینجا هست، ضرب میشه. پس چه خواهیم داشت؟ تیکه اول که خودش 5 تا رادیکال 2 با فرجه 3 به علاوه این 3 آمد بیرون، در این 3 ضرب میشه، میشه 9 رادیکال 2 با فرجه 3. خب حالا هر دو عبارت رادیکال ها برابر، فرجه ها هم برابر. درسته؟ رادیکال ها برابر، فرجه ها هم برابر. پس ضرایبشان با هم جمع میشه. 5 به علاوه 9 میشه 14 رادیکال 2 با فرجه 3. خب بریم برای قسمت ب. میگه مخرج کسر زیر را گویا کنید. تو نمونه سال قبلم توضیح دادیم، گفتیم گویا کردن به معنای حذف رادیکال از مخرجه. خب چی اینجا داریم تو مخرج؟ 3 تا رادیکال ما. خب ما اینو چطور گویا کنیم؟ میگیم رادیکال ما فرجهش 2ه
وقتی برج دو باشه شما کافیه که صورت و مخرج رو در همون رادیکال ضرب کنید. ضریبش احتیاج نیست، فقط رادیکاله. اصطلاحا بهش مخرج مخرجم هم میگن. پس صورت و مخرج رو در اون رادیکال ضرب کردیم. خب صورت در صورت چهار ضرب در رادیکال آ میشه چهار رادیکال آ. مخرج در مخرج، ببین رادیکال اگر در خودش ضرب بشه رادیکالش از بین میره، درسته؟ پس رادیکال آ ضرب در رادیکال آ میشه آ. یه ضریب سه هم داریم میشه سه آ و گویا شد. از کجا فهمیدیم گویا شد؟ چون دیگه داخل مخرج رادیکالی وجود نداره. بریم قسمت جیم. توان مقابل رو انجام دهیم. 4 به توان منفی 2 ضرب در 4 به توان 5 تقسیم بر 5 به توان 3. به صورت دقت کن، صورت پایه ها با هم برابره اما توان ها برابر نیست. خب در ضرب، در ضرب هرگاه پایه ها با هم برابر باشه یکی از پایه ها رو می نویسیم، توان ها رو با هم جمع می بندیم. منفی 2 با 5 جمع بسته بشه بشه میرسه. منفی 2 به علاوه 5 میشه 3. به روی 5 به توان 3. حالا تبدیل به چه شد؟ تبدیل به یک تقسیم شد که توان ها برابره. خب در تقسیم هر وقت توان ها برابر باشه یکی از توان ها رو می نویسیم، پایه ها رو بر هم تقسیم می کنیم. خب 4 به 5 تقسیم میشه؟ نه، به صورت کسری می نویسمش. پس میشه 4 پنجم به توان 3. خب بریم برای سوال بعدی. حاصل وحد زیرا با استفاده از اتحادها به دست آوریم. 2x منهای 1 به توان 2 عبارت توان 2 داره، دو تا جمله هم داره، میشه مربع دو جمله ای. تعریف مربع دو جمله ای چه بود؟ میگفتیم اولی به توان 2 علامت هر چی بود همونو میذاریم، منها هست ما منها میذاریم. 2 برابر اولی در دومی، اولی مان 2x، دومی مان 1، به علاوه دومی به توان 2. تو ویدیو قبلا باز تأکید کردم، میگفتم این علامت وسط فقط علامت اینجا رو تغییر میده، مثبت بود مثبت، منفی بود منفی، اما علامت آخر همیشه چیه؟ مثبته. خب بریم سادهش کنیم. 2x به توان 2 اول عدد بعد حرف، 2 به توان 2 میشه 4، x به توان 2 میشه x2، میشه 4x2. منهای 2 ضرب در 2x میشه منفی 4x، به علاوه 1 به توان 2 میشه چند میشه؟ 1. خب بریم اتحاد بعدی. اتحاد بعدی هم دو تا پرانتزه، همه چیش با هم برابر. ببین آها با هم برابر، هفت ها با هم برابر، فقط یکیش مثبت یکیش منفی. این اتحاد، اتحاد چیه؟ اتحاد مزدوجه. مزدوجه به چه صورت می نوشتیم؟ می گفتیم اولی به توان 2 علامت منفی. اگر علامت هم یادت رفت ببین علامت ها رو در هم ضرب کن، مثبت در منفی، منفی. دومی ها به توان 2 چه میشه؟ میشه آ به توان 2 منهای 49. خب سوال دهم. عبارتی را تجزیه کنید. ما به چه صورت تجزیه را انجام میدادیم؟ تجزیه دوتا حالت داشت. گام اول تجزیه فاکتوره، گام اول تجزیه فاکتور، گام دوم استفاده از اتحادها. خب قسمت علم اول ببینیم آیا راه فاکتور داره. 7 AX 2 14 AX. ببین اولا که AX تو هر دو وجود داره، دوما هر دو به 7 بخش پذیرن، پس از 7 AX فاکتور میگیریم. از 7 AX ما وقتی داریم فاکتور میگیریم در حقیقت داریم تقسیم میکنیم. 7 AX 2 اگر تقسیم بر 7 AX بشه چه میمانه؟ 7 با 7 میره، A با A میره، X 2 تقسیم بر X هم میشه x. منهای 14 ax تقسیم بر 7 ax، 14 به 7 2، ax به ax میره، پس در کل میشه 7 ax در x منهای 2. قسمت b برای تجزیه اول آیا راه فاکتور داره؟ خیر. چرا؟ چون هیچ عدد یا حرفی نیست که تو هر سه مشترک باشه.
عبارت سه جمله‌ایه. سه جمله ها اتحاد جمله مشترک هستن. خب چه عبارتی به توان دو میشه x دو؟ میگیم x. حالا دو تا عدد میخوام که ضربشان بشه 24، جمعشان بشه 10. خب چند تا ضربش میشه 24 تا؟ 4 6 تا میشه 2 12 کار میشه، درسته؟ فرض کنیم یکی 4 و 6 بذاره، 4 و 6. خب 4 و 6 علامتاش چطور بذارم بشه مثبت 10؟ یا با هر دو رو مثبت بذار، درسته؟ خب من تو فیلم قبلی هم گفتم اتحاد جمله مشترک رو که می‌نویسی سریع برگرد چکشو، مثبت 4 با مثبت 6 میشه مثبت 10، اما ضرب 4 ضرب در مثبت 6 نمیشه منفی 24. پس این اعداد اشتباه بودن، به خاطر همین همیشه تاکید دارم که حتما برگرد چک کن. خب چند بذاریم؟ 2 و 12. خب علامت ها بشه مثبت 10، میگیم 2 منفی 12 مثبت. حالا چک کنیم، منفی 2 مثبت 12 میشه مثبت 10، منفی 2 ضرب در مثبت 12 میشه منفی 24. کاملا درسته. سوال 11، نامعادله مقابل را حل کنیم. برای حل نامعادله ما همیشه اول میگیم اونایی که مجهول دارن یه سمت، اونایی که عددن سمت دیگه. خب پس اول 2x رو بیاریم سمت چپ، منفی 1 هم ببریم سمت راست. خب سمت چپ چه داریم؟ یه 3x داریم. 2x مثبت بیاد سمت چپ میشه منفی 2x، علامت خودش. منفی 1 بره سمت راست میشه مثبت 1، یه به علاوه 6 هم داره. 3x منهای 2x میشه x، بزرگتر مساوی 7. اگر به شما گفتن رسمش کو، خب یه محور میکشی 7 روش پیدا میکنی مساوی داره، یعنی 7 باید توپر باشه. گفته بزرگتر از 7، یعنی سمت چپ یا سمت راست؟ یعنی سمت راست. اگر ما بخوایم نمادش رو بنویسیم میگیم x های عضو R به طوری که x بزرگتر مساوی 7. این هم از این. خب بریم سراغ سوال 12. میگه خط y مساوی 2x به علاوه 1 را رسم کن. برای رسم خط ما همیشه به x دو مقدار دلخواه میدیم. برای راحتی کار 0 و 1 رو جای گذاری میکنیم. خب اول به xش 0 بده. ببین اگر به xش 0 بدیم y چه میشه؟ میشه 2 ضرب در 0 به علاوه 1. 2 0 تا 0 تا به علاوه 1 1. پس y 1 میشه، یعنی مختصات نقطه میشه 0 و 1. حالا 1 رو جای گذاری کنیم. 1 رو جای گذاری کنیم میشه 2 ضرب در 1 به علاوه 1. 2 1 2 تا به علاوه 1 میشه چند؟ 3. پس ایگرگ شد 3، نقطه 1 و 3. خب حالا این نقاط رو روی دستگاه مختصات مشخص کنیم. نقطه اول 0 و 1، ایکسش 0 ایگرگش 1، این نقطه اول. نقطه دوم 1 و 3، ایکسش 1 ایگرگش 3. نقطه دوم هم به دست میاد. خب به هم وصل میکنیم و امتداد میدیم تا نمودارش مشخص بشه. قسمت ب، مقدار ام را طوری تعیین کنید که خطوط y مساوی 3mx به علاوه 2 و y مساوی منفی 6x موازی باشد. ببین وقتی میگه موازی یعنی باید شیب ها برابر باشه، یعنی m1 با m2 برابر باشه، شیب هر دو خط برابر. خب شیب ها رو چطور به دست بیاریم؟ میگیم باید معادلات استاندارد باشه. استاندارد یعنی چی؟ یعنی y تک و تنها یه سمت، بقیه سمت دیگه. آیا معادله اول استاندارده؟ بله. چرا؟ چون y‌اش تنهاست. وقتی y تنها باشه، وقتی معادله استاندارد باشه، شیب به معنای ضریب x. خب ضریب x ما چنده؟ نه بگی 3 ها، هر چی پشت x. چه پشت x؟ 3m. شیب اول. خب شیب دوم، آیا معادله خط استاندارده؟ بله. چرا؟ چون y تنهاست. حالا که استاندارده، شیب میشه عدد پشت x. عدد پشت x چنده؟ منفی 6. خب بریم رو به دست بیاریم. الان 3 در m چه شده؟ ضرب. پس بر سمت راست تقسیم میشه.
یعنی M میشه منفی 6 تقسیم بر 3 که به دست میاد منفی 2. خب قسمت چی؟ میگه نقاط A به مختصات 4 و 2، B به مختصات 6 و 4. دو نقطه از یک خط هستن، شیب خط را به دست آورید. برای به دست آوردن شیب خط اولین کاری که انجام میدیم نامگذاریه. خب نقطه A رو در نظر بگیریم، X1 و Y1. نقطه B هم در نظر بگیریم، X2 و Y2. درست شد؟ بعد از اینکه نامگذاری انجام دادیم فرمول شیب رو می‌نویسیم. شیب برابر است با Y2 منهای Y1، X2 منهای X1. خب Y2 ما چند بود؟ Y2 4 منهای Y1 2، به روی X2 منهای X1، X2 6 منهای X1 4. خب 4 منهای 2 میشه 2، 6 منهای 4 میشه 2، 2 به 2 1، یعنی شی برابر 1 بوده. خب سوال بعدی میگه دستگاه زیرا به روش دلخواه رسم میکنید. گفتیم کلن روشی که شما بهتره برای حل دستگاه دو معادل دو مجهول استفاده کنید روش حذفی خواهد بود. برای روش حذفی میگیم یکی از مجهولات باید ضریبش برابر و قرینه باشه. یعنی چه؟ یعنی بالا گفته 2x، پایین باید میگفت منفی 2x که هم برابر باشه هم قرینه. خب حالا که x خالیه، ما پایین رو در یه منفی 2 ضرب کنیم، چه میشه؟ میشه تیکه اول خودش، یعنی 2x منهای y مساوی منفی 4، تیکه دوم هم در منفی 2 ضرب کنیم میشه منفی 2x، منفی 2 ضرب در 2y میشه منفی 4y مساوی است با منفی 2 ضرب در 3 میشه منفی 6. خب 2x با منفی 2x الان هم برابرن هم قرینه، خط میخورن. منفی 4y با منفی y میشه منفی 5y مساوی است با منفی 4 و منفی 6 هم میشه منفی 10. خب منفی 5 در y ضرب شده، بره سمت راست تقسیم میشه، یعنی y میشه منفی 10 به منفی 5، یعنی چند؟ 2. خب حالا ما y رو به دست آوردیم. برای به دست آوردن x ما 4 تا معادله داریم. هیچ فرقی هم نداره شما از کدام استفاده کنید، هیچ فرقی نداره. مثلا من از اول دومی استفاده میکنم، میگم x به علاوه 2y شده 3. خب حالا به جای y چند بذارم؟ 2. پس میشه x به علاوه 2 به جای y 2، بنشان ضربه. به جای y عددشو میذاریم 2 مساوی 3. خب 2 ضرب در 2 میشه 4 مثبت، بره سمت راست میشه 4 منفی، پس میشه 3 منهای 4 که میشه منفی 1. اگر صورت سوال از شما مختصات نقطه هم خواسته بود، خب حواست جمع باشه. شما وقتی میخوایی مختصات نقطه رو بنویسی همیشه بالای x پایینی y. خب x چنده؟ منفی 1. y چنده؟ 2. که مختصات نقطه محور هم به دست میاد. خب سوال 14، فاصله هر یک از عبارات زیرا به ساده ترین حالت ممکن بنویسید. یعنی چه؟ یعنی اول صورت و مخرج رو تجزیه کن. حالا تجزیه کردن خودش اصول داشت، اول فاکتور بعد اتحاد. خب یک منهای تی به زبان 4، آیا امکان فاکتور گیری داره؟ خیر. خب چه اتحادیه؟ ببین دو جمله است بین منفی توان زوج. هر موقع دو جمله بین منفی توان زوج دیدی یعنی اتحاد مزدوجه، یعنی اتحاد مزدوجه. خب برای مزدوج دو تا پرانتز میکشیم، چه بوده به توان دو رسیده شده یک، خود یک. حالا چه بوده به توان دو رسیده شده تی به توان 4، میگیم تی به توان 2. اتحاد مزدوج یکیش مثبت یکیش منفی، فرقی هم نداره شما کدام مثبت بذاری کدام منفی. خب مخرج تی دو به علاوه یک. ببین اگر دو جمله باشه بین مثبت توان زوج هیچ اتحادی نیست، دو جمله بین مثبت توان زوج هیچ اتحادی نیست، پس خودشو می‌نویسم تی دو به علاوه یک.
خب چه راه ساده شدنی میبینیم؟ اینجا ما الان یک به علاوه تی دو داریم و تی دو به علاوه یک فرقی با هم دارن؟ نه، پس با هم ساده میشن. خب دیگه چه ماند؟ هیچی، یک منهای تی دو، پس جواب میشه یک منهای تی به توان دو. خب قسمت ب، قسمت ب جمع و تفریق عبارتهای گویا هست. ما برای جمع و تفریق عبارتهای گویا به اولین چیزی که احتیاج داریم مخرج مشترکه. خب مخرج مشترک رو چطور در نظر بگیریم؟ که تمام مخرج اول و تمام مخرج دوم رو در بر بگیره. میگیم از ضرب مخرج ها استفاده میکنیم، یعنی x ضرب در x منهای y. خب حالا بیا صورت ها رو ساده کن. ببین مخرج اولی x منهای y خالی بوده، حالا در یه x ضرب شده. چون مخرجش در یه x ضرب شده، چون مخرج در x ضرب شده، صورت هم باید در x ضرب بشه. x ضرب در x میشه x به توان 2 منهای. دومی مخرجش x خالی بوده، در x منهای y ضرب شده. پس چون مخرج در x منهای y ضرب شده، صورت هم باید در x منهای y ضرب بشه. خب ضربش رو انجام بدیم. y ضرب در x منفی داره. ببین ما همیشه میگیم، بارها و بارها سر کلاس هم تأکید کردیم، همیشه عادت کن بعد از منفی پرانتز بذاری. همیشه عادت کن بعد از منفی پرانتز بذار. خب y ضرب در x میشه x y، y ضرب در منفی y میشه منفی y 2. حالا منفی رو ضرب کنیم چه میشه؟ میشه x 2 منهای x y، منفی در منفی مثبت y 2. مخرجم ضرب کنم میشه x 2 منهای x y. آیا عبارتی ساده میشه؟ بعضی از دانش آموزا به اشتباه میگن آقا اینجا x 2 منهای x y داریم، اینجا x 2 منهای x y داریم، با هم خطشان بزنیم. نه، شما فقط زمانی میتونی صورت و مخرج رو هم ساده کنی که بین عبارت ها ضرب باشه، اینجا جمع و تفریقه، پس هیچ راه ساده شدنی نداره. سوال 15 میگه تقسیم زیر رو انجام دهید. ما میدونیم برای تقسیم چند جمله بر چند جمله ای یه سری اصول رو باید رعایت کنیم. اصل اول چیه؟ اصل اول میگه باید مقسوم و مقسوم علیه حتما استاندارد باشن، یعنی به فرم توان نزولی نوشته شده باشه که هر دو رعایت شده. ببین توان دو، توان یک، عدد خالی به توانش صفره، اینم توان یک، عدد خالی، پس هیچ مشکلی نداره. برای تقسیم کردن شما فقط کافیه به جملات اول دقت کنید. جمله اول 2x2، جمله اول x. خب ما x رو در چه ضرب کنیم که با 2x2 برابر بشه؟ در 2x ضرب می‌کنیم. 2x ضرب در x میشه 2x2. 2x ضرب در منفی 2 میشه منفی 4x. خب تو مرحله بعد باید علامت‌ها رو عوض کنیم، یعنی مثبت خط میخوره میشه منفی، منفی خط میخوره میشه مثبت. ساده کنیم، 2x2 با منفی 2x2 بره، منفی 9x به علاوه 4x میشه منفی 5x، مثبت 9 هم میاد این پایین. دوباره فقط به جملات اول دقت کن، اینجا x، اینجا منفی 5x، در چند ضرب کنیم؟ در منفی 5. منفی 5 ضرب در x میشه منفی 5x، منفی 5 ضرب در منفی 2 میشه مثبت 10. خب دوباره علامت ها رو عوض کنیم، منفی میشه مثبت، مثبت میشه منفی، با هم میرن، 9 منهای 10 میشه منفی 1. و نامگذاری ها هم حتما یاد بگیر. ببین به عبارتی که اینجا نوشته میشه ما میگیم مقسوم، به عبارتی که اینجا نوشته میشه میگیم مقسوم علیه. عبارت اینجا خارج قسمت، و عبارت آخر باقی مانده هست. این هم از این. خب سوال 16 میگه به ازای چه مقادیری از آ عبارت زیر تعریف نشده است؟ گفتم هر موقع تو هر صورت سوالی به شما گفته بود تعریف نشده، اولا که با صورت هیچ کاری نداریم،
درست شد؟ گفت تعریف نشده هیچ کاری با صورت نداری و فقط کافیه که شما مخرج کسر رو برابر صفر بذارید. خب بیاییم آدومنهای یک رو برابر صفر بذارید. آدومنهای یک چه اتحادیه؟ مزدوجه، درسته؟ توان دو به این منفی. خب به فرم مزدوج بازش کنیم، مساویه صفر. چه بوده به توان دو شده آدو؟ میگیم آ. چه بوده به توان دو شده یک؟ خود یک، یکیش مثبت، یکیش منفی. حالا ضرب دو تا عبارت شده صفر. یعنی چه؟ یعنی یا اولی صفره یا دومی. یعنی یا آ به علاوه یک صفره یا آ منهای یک صفره. خب مثبت یک بره سمت راست میشه آ مساوی منفی یک، منفی یک بره سمت راست آ میشه مساوی یک. پس به ازای یک و منفی یک این عبارت تعریف نشده است. سوال 17. مثلث قائم زاویه به اضلاع قائمه 5 و 6 سانتی متر را حول ضلع 6 دوران می‌دهیم. حجم حاصل را محاسبه کنیم. ببین تو اول باید بدانیم که وقتی یک مثلث قائم زاویه را دوران بدیم چه شکلی وجود میاد. یا دورانش رو بکشیم با هم. خب این دو تا خط بر هم عمودن. شما وقتی یک خط عمود رو دوران بدی یک دایره برات به وجود میاد. خب راستش هم بهش فرض کنیم شکلی که وجود آمد چیه؟ یه مخروطه. خب حجمش خواسته. فرمول حجم مخروط چه بود؟ حتما خود فرمول رو بنویس. حجم مخروط میشه یک سوم پی آر دو که مساحت قاعده است ضرب در H که ارتفاعه. خب بیاییم جایگذاری کنیم. بی مساوی است با یک سوم ضرب در. گفتم که رو میتونی شما پی بذاریم، 3.14 بذاریم، 3 هم بذاریم، تفاوتی نداره، بستگی به معلمت داره. ما اینجا 3 بذاریم ضرب در شعاع به توان دو. دایره رو دقت کن، شعاع شنده 5، پس میشه 5 به توان دو ضرب در ارتفاع. ارتفاع شنده 6. خب سادهش کنیم، 3 و 3 بره، 5 به توان 2 میشه 25 ضرب در 6. خب 25 ضرب در 6 حسابش کنیم، 6 5 تا 30 تا 3 2 6 تا 12 تا اونم 3 تا میشه 150 سانتی متر مکعب. خب سوال بعدی میگه با توجه به ارتباط بین حجم هرم و منشور هم قاعده و هم ارتفاع آن، اگر حجم هرم 1500 سانتی متر مکعب باشد حجم منشور چقدر است؟ خب اولین کاری که انجام میدیم فرمول حجم هرم و حجم منشور رو بنویسیم. حجم هرم میشه یک سوم مساحت قاعده ضرب در ارتفاع. حجم منشور میشه مساحت قاعده ضرب در ارتفاع. خب اگر به فرمول ها دقت کنی الان حجم منشور 3 برابر حجم هرم، درسته؟ یعنی یه رابطه بینشان پیش میاد که میگیم حجم منشور برابر است با 3 برابر حجم هرم. شما فقط یه جایگذاری انجام میدی، میگی 3 ضرب در حجم هرم چنده؟ 1500. 3 ضرب در 1500 میشه 4500 سانتی متر مکعب. پس همیشه یادت باشه که حجم منشور 3 برابر حجم هرم. خب قسمت په، حجم نیم کره زیر را حساب کنیم. ببین برای به دست آوردن حجم نیم کره خب ما فرمول داریم. شما به دو حالت میتونستین حجم نیم کره رو حساب کنیم، یا اول حجم کره رو حساب کنیم تقسیم بر دو، یا مستقیما حجم نیم کره رو حساب کنیم. خب روش اول، ما اول حجم کره رو حساب کنیم، میگیم حجم کره. خب فرمول حجم کره چه بود؟ میگفتیم 4 سوم پی آر 3. آر چیه؟ آر شعاعه. اما دقت کن سوال بهتون چه داده؟ قطر. خب چطور شعاع رو به دست بیاریم؟ میگیم شعاع همیشه میشه قطر تقسیم بر 2. خب قطر 6 بوده، تقسیم بر 2 میشه چند؟ 3 سانتی متر. حالا جایگذاری کنیم تو فرمول، میگیم حجم کره برابر است با
4 سوم ضرب داره به جای پی 3 ضرب داره 3 به توان 3 درست شد؟ خب ساده کنیم 3 با 3 ساده بشه میشه 4 ضرب داره 3 به توان 3 میشه 27 خب 4 ضرب داره 27 چقدر میشه؟ 4 7 تا 28 تا 4 2 تا 8 تا میشه 108 سانتی متر مکعب اما دقت کن شما اینجا حجم کره رو به دست آوردی سوال ازت حجم نیم کره رو خواسته میگیم حجم نیم کره برابر است با حجم کره تقسیم بر 2 خب حجم کره چنده 108 تقسیم بر 2 میشه 54 سانتی متر مکعب که البته شما میتونید اینو از فرمول خود حجم نیم کره هم حساب کنید یعنی بگیم حجم نیم کره برابر است با 2 سوم پی آر 3 بعد جایگذاری کنیم بگی 2 سوم ضرب در 3 ضرب در شعاع شعاع چند بود 3 به توان 3 با هم برن 3 به توان 3 27 2 27 54 تا فرقی نداره شما چه از روش اول بریم چه از روش دوم درست شد؟ خب اینجا دیگه ما نمونه سوالمون تمام شد خرداد 97 رو با هم مرور کردیم انشاءالله که براتون مفید بوده باشه هر جایش هم مشکل یا سوالی براتون پیش اومد 100% بپرسید خسته نباشید خدا نگهدار